الو، سلام از قربان. درخت الترجمه توشک واکون، بله همون داره ترجمه گریگوشا. خواهش میکنم. خواهش میکنم. من میخواستم یک کاغذ کوچه‌دانی داشتم، یه نامه کوچه‌دانی داشتم، میخواستم اینو به شما بدم که شما اینو گرومرش کنید. به صورت من به تهرانی غلیظ به شما میگم، شما اینو به خارجی، زبان خارجی خوب شیک عالی، فایل‌ها یه طرف، مفعولات جای خودش، بالاخره اینو قشنگ گرومرش کنید، برای من تایپ کنید، قشنگ فاکس کنید، من اینو بتوانم ایمیلش کنم. نه آقا، میل کردن خوردن نیست، نه عزیزم، این زبان اینترنتیه، نه خیر، یعنی فرسا به تو چه مربوطه؟ حالا من چه غلطی میخوام؟ خواهش میکنم شما اینو تمنا میکنم سوالای خارج از محدوده نکنید و اینو برای ما گرومره کنید. خواهش میکنم. بله بنویسید بنده زارمورف عمقی جان. نه آقا، روسی نیستم، سراکونکا زارمورف عمقی ام، شرقی ام جان. نه خیر، اون پورزموت پیش که ما آمدیم، به ما آمده بودیم فرنگ و اینجا زندگی کنیم و زبان و آداب و رسوم اینجا رو یاد بگیریم، اونجا به ما گفتن که اصلا تو فرنگ رفتن و نمیدونم خارجی حرف زدن اصلا مشکلی نداره جان. نخیر، گفتم فقط شما باید جای صفت موصوف رو تغییر بدید. من و چند تا از رفقای ما اینا چند نفری هستیم اومدیم اینجا جای در مورد انتقال این صفت ها به جلوی موصوف صفت ها رو گم کردیم جان. بله تقریبا بی صفت. البته عده‌ای از ما هم یه صفت‌های دیگری گرفتن که باز صد رحمت به بی صفتی. نه خواهش می‌کنم، اینا اصلا به شما ربطی نداره آقا. شما فقط خواهش میکنم چیزایی که من میگم بنویسین دیگه، سوالم در آزردگی نکنید، سوالم نکنید. خواهش میکنم فیصلش بده. خواهش میکنم، تمنا میکنم، قربان شما، خواهش میکنم. بله، فرستنده زارمورف عمقی هستم از سایت www.gilemerg.com. اینم مشکل داریم ما، چندین سال یه سایت بی صاحبی اینجا درست کردم، هنوزم وازش نمی کنم، برای اینکه من به اینا گفتم که به من www.gilemerg.com بدین، برای که ما در زبان گیلکی داد نداریم، اینا دادن .com. به هر صورت اینم به شما ربطی نداره. شما بنویس از www.gilemerg.com. بله کام، اصلا کاری به ایجگره و داده اینا نداشته باشی. خواهش میکنم همین بنویسید، تمنا میکنم. به کجا بفرست؟ بله درست، خواهش میکنم. سوالای منطقی که میکنه خب جواب داره دیگه. اینو بفرستید به سایت محترم اینترنتی یوتیوب جان، یعنی به زبان فارسی یعنی توپ شما، به زبان گیلکی میشه شیمه توپ. بله اینا یه سایتی از در اینترنت، نمیدونم از کجا یه عالم توپ دارن، یه تعداد فراوانی بیافتن، نیم سر کرده، به منم هیچ ربطی نداره. خدا پدرشونو بیاورده، چند تاشم به گیر ما اومده از این توپا. بله میدن دست افرادی مثل من که کنفلکس و کمپلکس و نمیدونم از این باد و بود دارن، اونجا ما باد و بودای خودمون رو اضافه تخلیه میکنیم، تو این توپا رو باد میکنیم جان. بله زیر سایه همین توپای ما هم توپای دیگری میان که از اضافه بادای ما اونا بادگیری میکنن، ما میشیم این ناسوس تولانبه. اصلا اینا هم به شما ربطی نداره عزیزان. ببین شما سوالایی میکنی، درازدودگی داری میکنی اینجا. ببینین آقا شما اینجا من از تلفن همگانی زنگ میزنم، اینجا یه دوزاری توش گیر کرده، این تلفن مجانی شده، از سراسر این خاغوران و دست خاغوران و دست برارا و نمیدونم خانم‌ها و آقایون اومدن اینجا بوچوک چارپاچه دست دوسکل تترج موندن که از این حق مسلم خودشون استفاده کنن. تو هم با این سوالای احمقانه و چت و پت تو درازدودگی میکنی، این بنده خدا رو اینجا نخه. خواهش میکنم. بله بفرستید به این سایت، بنویسید که بله بنویسید سایت محترم یوتیوب. ما در سایت شما سایت تک هایی داریم، یعنی سایت تک های یعنی سایت های کوچه‌دانی داریم. بله که با بررسی هایی که انجام دادیم دیدیم هیچ کس در سایت ما در چند ماهی که گذاشتیم اصلا وارد نمیشه. ما مجبورا رفتیم از دست خاخورا، دست براران، رفیقان نمیدونم و بورس کردیم، از این پرسیدیم از اون پرسیدیم. آقا چرا که در سایت ما کسی نمیره؟ گفتن فلانی سایت تو کهنه است، نو نیست. بله تازه نیست، نو نیست، کهنه است. ضمن سایت تو خالیه، نخه پر نیست. همینطور برمیداری یه تشت قابلمه برمیداری تا میزنی، این خالیه، تو باید اینو پرش کنی. در نتیجه گفتن اگر تو بتوانی یه سایت جانکنش بکنی، زحمت بکشی سایتی درست کنی پرنو که هم پر باشه هم نو و پرنو باشه، جمعیت فراوانی میره جان. سب بکنید آقا، نه خواهش میکنم سب بکنید شما. من اینایی که میگم شما گرومرش کن دیگه، گب زیادی نزن آقا، خواهش میکنم. بله ما اومدیم در خانه، به این اکتفا نکردیم، به این واپس خودمون رفتیم با این جناب آقای کاسگول، همسایه بسیار بسیار محترم من که مورد تایید بنده جان. نخیر ایشون کاسگول منظور چشمزاق نیستن، این
چشم داغا مال زمان اون اینترنته. در اینترنت اینا گلای سرخ و ارغوانی آتشی هستن، زیر نور آفتاب قرار گرفتن، کاس شدن، مات شدن، رنگ پریده شدن. به زبان گیلگی به اینا میگن کاس. جان چه رنگیه؟ رنگ بیگولی روشن. آقا به تو چه مربوطه این چه رنگ؟ آقا تو ساله چته بد میکنی، شما نامه رو گرامه رو کن. بله آقا به این کار نداشته باش. من چرا نمی نویسم؟ خب مرد حسابی اگه من میتونم بنویسم مگه مرض دارم به تو بگم بنویسی؟ نه خیر، من رفتم بالای پرچین این دوست عزیز من رو صدا کنم، پای من جلیس خورد، لیس خورد، افتادم پایین، بوز پای من رفت و اشپل پای من، کچل انگشت من خوندمیر شد، گردرپد شد، نمیتوانم بنویسم. اگه میتونستم بنویسم مگه مرض دارم به تو پول یا مفت دارم پول نفهمی؟ خواهش میکنم، نه خواهش میکنم، خواهش میکنم بحث اضافه نکنید، در روز رو دیگه نکنید، خواهش میکنم. جان چی رو نمیفهمی؟ مهم نیست آقا، من خودم یک هفته از فهمیدم نفهمم. این قدم مهمی در تکامله که فهمیدی که من کار به اونا ندارم، خدا خیرش اومده. اونایی که فهمیده هستن که ما اصلا با اونا کاری ندارم، خدا خیرش اومده. من منظورم تو افسال مثل تو هستن که هنوز نفهمیدن که نفهمن. قصه اونا رو خیلی خوب شما فهمیدی، خدا رو شکر، قدم اول وردشه. خیلی خوب ول کن آقا، ول کن، نامه رو بنویس، خواهش میکنم. ما دو تایی خودمون بلند شدیم رفتیم در این سایت بیسواب اینترنتی، این ور بزن اون ور بزن، دیدیم در سایت کایی که سکسی هست جمعیت فراوانی میره، اصلا صف موندن تترش که این بیاد بیرون اون یکی بره، اصلا زیاد میرن تو. بله چون در وضع فعلی از نان شب اصلا حیاتی شده این زرت، معذرت میخوام این رت، من بین روزه اشکال، بله این رت چون خیلی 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 از نان شبم برای ما مهمتر شده، ما مجبورن در فکر این افتادیم که چی بکنیم که تگوشی چی ما زیاد بشه با ما هم زرت بدن. نه خیر عزیزم، نه اون کارا رو کردیم، مثلا تمام دوست رفیقا رو پیدا کردیم، به اینا رشوه دادیم، کادو دادیم، گلی پوست واره گرفتیم، خواهش کردیم آقا بریم تو کافه نتو برای ما زرت بدید. حتی رفتیم قبرستانا مرده اموات خودمون پیدا کردیم، قبر هرچی فامیل بامیل داشتیم بالاخره گذاشتیم برای ما، خواهش کردیم، تمنا کردیم، ولی کافی نیست. نه آقا با این ریتایی که ما گذاشتیم تو این دخل خودمون، قلک خودمون، اصلا چیزی نداریم. نه خیر خواهش میکنم. نه دیدیم سکسی ها بیشتر میرن. گفتم کسگول جان چه بالای سر خودمون، چه خاکی به سر خودمون بریزیم. آقا این چه کاری بود آخر عمری؟ گفتش که فلانی کاری نداره که خودمون درست کنیم. خدا این مرد حسابی آقا با این دست خالی، با این بدبختی و تنگنا و گیزارج و گرفتاری، با کس سوم ما کجا گیر بیاریم؟ گفت یک از تو، یک از من، اون کس سوم خانم‌های محترمی که علاقه‌مند بیاد فیلم سکسی ببینه اصلا ما استفاده کنیم. ما چوب و چوباق و نمیدونم بیل و کلنگ و کاول و راکو و طرفای بگیریم دو طرف سایت وایستیم. جان نه قربان، هنوز مشخص نکردیم که دست راست که به تو چه مربوطه که میخواد دست راست دست چپ ما هنوز نخیر، فقط دو طرف سایت گفت وایستیم. به محض که خانم آقای محترمی وارد سایت شدن ما امان ندیم، فوتورکان و پشتالنگ رو درگیر شیم، اکشنش کنیم، از اون تجربه های قدیمی خودمون، از اون تحصیلات عالی استفاده کنیم. جان نه عزیز من، بدآموزی نداره، من میفهمم چی کار داره میکنم. خواهش میکنم شما نخیر، شما همه کار خودتو بکن، اینو گرامره بکن، فضولی هم نکن، خواهش میکنم، تمنا میکنم. بله این دیده آقا عجب ایده واقعا مرغوبی از خودش ول داد. اینی که فوری دوند تاکیدی گفتم یک نامه بفرستم به این سایت یوتیوب، این ایده و پاتنت رو به نام شخص خودم ثبت کنم که حقی از این بیچاره دوست عزیز من جناب آقای کاسگل ضایع نکنه. نه به نام خود من، نه خیر به نام خود من، نه خیر ایشون چشم داشتی نداره. به تو چه مربوطه جفت کلک میکنی؟ نه خیر آقا بین ما رو با هم خواهش میکنم تو اصلا زیاده حرف نزن، خواهش تمنا میکنم. بله ما اینجوری با این دوست عزیز ما به هر صورت برنامه‌ریزی کردیم، اینو که زود تند تاکیدی این ایده رو من خواهش میکنم شما محبت بکنین هرچی سریعتر برای ما به ثبتش برسونید. جان نخیر این شما تا قسمت بعدی حالا